دستت درد نکنه که کار من راحت کردی. مغزهایی که شماها رو درست کردن زیاد بشه. چند وقت پیش یه مادر مهربونی اومد تو مجموعه گفت یه جارو میخوام عین جوونای خودم باشه. وسواس تمیزی داشتن. همیشه خونهشون گل بوده ولی چون دیسکشون رو عمل کردن نمیتونستن مثل قبلا خوب تمیز کنن. از همون یه جارو خواست همه کاراشو خودش بکنه، کار کردن باشم راحت باشه. ما هم نصابو فرستادیم، بهشون آموزش دادیم، رو گوشی خودشون هم نصب کردیم. کل خونه رو تمیز کرد، آشغالاش هم خودش خالی کرد، تیاش هم خودش شست. شما مگه نمیدونید چه مدلی خوبه؟ حتما با همون تماس بگیرین، این پست بفرستین برای دوستاتون.